حسادت میکنند، حرص میخورند، به جایی میرسد که چشم دیدنت را هم ندارند. اشتباه نکن، این به خاطر بد بودن تو نیست. مردم به چیزها و آدمهای بد که حسودی نمیکنند. حتما خوب بوده ای، حتما کار درست بوده است، آنقدر خوب و آنقدر درست که خودشان را در حد رقابت با تو ندیدند. رسم آدم ها همین است. به خودت ببال عزیز دلم. همیشه دور از دسترسترین و سختترین معادله زندگیشان باش. بگذار یاد بگیرند لیاقت هرگز با زوری به دست نمی آید. خریدی هم نیست. لیاقت هر کس درون قلب و مغزش جای دارد. تو درست رفته ای راه را. آدم های اشتباهی تاب دیدن موفقیت دیگران را ندارند. راحت را ادامه بده. باور کن مورد حسادت واقع شدن خیلی خوب است. عادت ندارم درد دلم را به همه بگویم، چون این درد تنها درد من است. میدونم که درد من برای هیچ کس لازم نیست. پس بگذار همه فکر کنند که نه درد دارد نه دل. آره، قلم در همه مغازه فراوان و دسترس است. اما ما قلمی نمیابیم که نام آنهایی را که رنجمان میدهند و ناراحتمان میسازند از قلبمان خط بزنیم.